بدون معطلی بریم سراغ درس سوم از کتاب 4000 لغت ضروری انگلیسی جلد 1. طبق معمول میتونید کلمات رو تو قسمت چپ یعنی سمت چپ تصویر ببینید 20 کلمه‌ای که قرار هست توی این درس بخونیم. اولین کلمه alien هست. alien یک اسم هست. میتونید تلفظ alien به امریکن و بریتیش رو بالای امریکن پایینی بریتیش، امریکن و بریتیش رو تو قسمت سمت چپ بالا ببینید. اینجا میبینیم که هیچ تفاوتی بین تلفظ امریکن و بریتیشش وجود نداره. Alien is a creature from a different world، یعنی بیگانه، موجود بیگانه یا همون آدم فضایی. هم معنیاش میشه foreigner, stranger, extraterrestrial. foreigner, stranger, extraterrestrial. مثال ببینیم. The alien came in peace. The alien came in peace. نکته‌ای در مورد خود alien وجود نداره. یعنی معمولا توی این ویدیوها وقتی زیر یه چیزی خط میکشم یعنی میخوام یه نکته‌ای در موردش بگم. اینجا در مورد alien که یک اسم ساده هست نکته‌ای نداریم. نکته تنها در مورد come in peace هست، یعنی از راه صلح وارد شدن. یه مثال دیگه با هم ببینیم. He believes that aliens visit Earth in UFOs. مثال رو میتونید ببینید و ترجمه‌اش هم ببینید. In this story, the spaceship comes into contact with a group of friendly aliens. اینجا هم باز در مورد خود alien هیچ نکته خاصی نداریم. تنها نکته‌ای که میتونم بهتون بگم اصطلاح come into contact with یه چیزی هست. یعنی یه ارتباط گذاشتن با یه چیزی. خب بریم سراغ کلمه دوم که حرف اضافی among هست. among که باز تلفظش تفاوتی توی امریکن و بریتیش نداره، یعنی if you are among certain things they are all around you، یعنی در میان یه چیزی، در وسط یه چیزی. خب سینونیم هاش میشه amid, between, in the midst of. amid, between, in the midst of. مثال ببینیم. There was a red apple among the green ones. میبینید بعد از among باید یک اسم بیاد، چون among یک حرف اضافه است قطعاً باید بعدش یک اسم بیاد و اگر دقت بکنید اون چیزی که بعد از among میاد جمع هست. among the green ones. خواهید دید تو مثالهای بعدی که همیشه اون اسم جمع هست. among the green ones. I saw a few familiar faces among the crowd. crowd هم یک اسم جمع هست، یعنی جمعیت، خودش ذاتاً جمعه. Rescue teams searched among the wreckage for survivors. Among the wreckage. wreckage هم یک مجموعه ای از یه چیزها هست، یعنی خودش اصلا اسم قابل شمارش نیست ولی باز مجموعه ای از یه چیزها رو شامل میشه. خب اینم از among. کلمه بعدمون خیلی ساده است. کلمه chart که یه تفاوت مختصری توی تلفظش هست. توی امریکن ر تلفظ میشه chart، توی بریتیش میشه تقریبا chart. یه چیز توی مایه ها. بریم سراغ معنیش. is a list of information، همون چارت یا جدول اطلاعات. سینونیم هاش میشه graph, table, diagram. graph, table, diagram. خب we used a chart to see how we had improved. we used a chart to see how we had improved. مثال رو ببینید. we used a chart to see how we had improved. نکته خاصی من نمیبینم. there is a chart on the classroom wall showing the final scores. باز نکته خاصی نداریم. The sales chart shows a distinct decline in the past few months. خب اگر دقت بکنید ببینید که نکته خاصی نداریم. همون کلمه چارت هست که تو فارسی هم استفاده میکنیم. کلمه بعدیمون کلمه cloud هست که باز تفاوت خاصی توی تلفظش وجود نداره. is a group of water drops in the sky. همون ابر هست. سینونیم خاصی هم نداره. The sky was filled with white clouds. Do you think those are rain clouds on the horizon? میتونیم فقط بگیم مثلا rain clouds, snow clouds، یه چیزی که مثلا ابر بارانزا یا ابر مثلا برفزا. حالا do you think those are rain clouds on the horizon? The sky was perfect blue, not a cloud in sight. خب اینم که خیلی ساده است. الان بریم سراغ مرحله بعدی که مرحله مثال ترکیبی هست. The scientist used some detailed charts to prove that the aliens were living in the clouds. He also claimed that some of them live among us. ترجمه رو ببینید. یه بار دیگه میخونم. The scientist used some detailed charts to prove that the aliens were living in the clouds. He also claimed that some of them live among us. یه مثال دیگه با هم ببینیم. The charts showed that more than 2,000 people were captured by the aliens in the last invasion. Now, the countries have come together to launch rockets
to kill the aliens living among the clouds. یه بار دیگه میخونم. The charts showed that more than 2,000 people were captured by the aliens in the last invasion. Now, the countries have come together to launch rockets to kill the aliens living among the clouds. بریم ادامه درسمون. فعل describe رو میخوایم بررسی بکنیم. describe اگر دقت بکنید تفاوت تلفظی نداره. میشه to say or write what someone or something is. توصیف کردن و توضیح دادن. خب سینونیم هاش outline, express, represent. outline, express, represent. اینها سینونیم هاش یا همون هم معنی هاش هستن. They describe their tree as colorful with gold ribbon and a star. They describe their tree as colorful with gold ribbon and a star. خب نکته که اینجا میخوام بهتون بگم بعد از فعل describe حرف اضافه‌ای نمیبینید. describe یه چیزی، اون چیزی که میخواید توصیف بکنید رو وقتی میخواید بعد describe بیارید از هیچ حرف اضافه‌ای استفاده نکنید. از این الگوها برای ساختن مثالاتون استفاده بکنید. یه مثال دیگه. He described the painting in detail. He described the painting in detail. توی این مثال میخوام دو تا نکته بهتون بگم. یک، باز همون نکته قبلی که بعد از describe ما هیچ حرف اضافه‌ای نداریم، اسم مستقیم میاد. دوم، describe یه چیزی in detail یعنی با جزئیات توصیفش کردن. describe یه چیزی in detail. و آخری please describe to the court exactly what you saw. Please describe to the court exactly what you saw. خب بالا گفتم حرف اضافه نمیگیره. حرف اضافه برای اون چیزی که میخوایم توصیف کنیم نمیگیره. وقتی میخوایم بگیم به یه نفر توصیف کنیم اونجا میتونیم حرف اضافه to رو بیاریم. Please describe to یه نفر exactly what you saw. یا حالا هر چیزی. پس اگر بخوایم نفر رو بیاریم to میاریم، اگر بخوایم خودش رو خود اون چیزی که توصیف کنیم رو بیاریم فقط از describe به اضافه اون اسم استفاده میکنیم. کلمه بعدیمون قید ever هست. ever که توی تلفظش چندان تفاوت خاصی نداره میشه at any time تا به حال. اما دقت بکنید من یه قانونی توی این ویدیوها دارم. هر کلمه رو وقتی میدونید کلمات لایه‌های معنایی مختلفی دارن و وقتی دارم اینجا تدریسش میکنم فقط اون لایه معنایی رو در نظر میگیرم که کتاب گفته، یعنی سراغ لایه‌های معنایی دیگه‌اش نمیرم چون اگر بخوام اون کار بکنم خیلی وقت میگیره. پس ما اینجا فقط از ever معنی تا به حالش رو بررسی میکنیم. پس سینونیم هاش میتونه باشه at any time, until now و forever. حالا forever زیادم مثلا ربطی به این تا به حال نداره ولی خب یکی از سینونیم های ever هست. اگر مثال ها رو دقت بکنید این کاربردی که میخوام برای ever بگم چون ever توی گرامر خودش کلی بحث زیاد داره. ما اینجا فقط داریم یکی از کاربردهای ever رو بررسی میکنیم که مفهوم تا به حال میده. ببینید Going skiing last winter was the most fun I've ever had. اگر دقت بکنید با حال کامل و گذشته کامل میاد. Going skiing last winter was the most fun I've ever had. پس اگر دقت بکنید میبینید که بین have و فعل دیگه اومده. مثلا میگیم That was the best movie I had ever seen. این هم تو گذشته کامل هست. اگر تو زمانها مشکل دارید میتونید دوره من در مورد زمانها با اسم اکسیر زمانها رو ببینید. کامل مشکلتون در مورد زمانها حل میشه ولی خب به هر حال این یک زمان گذشته کامل هست که ever با این کاربرد میتونه اونجا بیاد. یا میگیم You are the smartest person I have ever known. دقت بکنید هر سه تا رو کنار هم بذارید. I have ever had, I had ever seen, I have ever known. پس ever فقط تو این کاربردش مفهوم تا به حال میده که میتونه مفاهیم دیگه هم تو کاربردهای دیگه داشته باشه. ما با اونا کاری نداریم. خب میریم سراغ فعل fail. fail که باز تفاوت تلفظی نداره میشه you do not succeed in what you try to do. میشه شکست خوردن. سینونیم هاش lose, go wrong, break. Since he failed to get the job, he was sad. Since he failed to get the job, he was sad. نکته چیه؟ وقتی میخواید بگید نتونست فلان کار رو انجام بده، شکست خورد در انجام دادن فلان کار، failed to انجام دادن یک کاری، اون شکل ساده فعل رو بذارید. فکر کنم همه مثالا رو تقریبا اینجوری انتخاب کردم. He failed to get the job. یا مثلا میگیم she failed to reach the Wimbledon final this year. She failed to reach the Wimbledon final. اگر دقت بکنید میبینید که منظورم چی هست.
یا آخری میگه the reluctance of both sides to compromise means the talks are doomed to fail. خب اینجا حالا به صورت دیگه‌ای به صورت ساده اومده to fail. این هم از فعل fail. کلمه بعدی اسم grade هست که باز تلفظش متفاوت نیست، میشه a score or mark given to someone's work. نمره یا امتیاز. سینونیم هاش میشه mark, score, evaluation. mark, score, evaluation. خیلی ساده است. I managed to get good grades on my report card. I managed to get good grades on my report card. خب اگر دقت بکنید تنها اصطلاحی که داره get grades هست. پس برای نمره گرفتن میتونیم از اصطلاح get grade استفاده بکنیم. حالا اینجا گفتیم get good grades. اگر یه مثال دیگه بخوایم ببینیم میگیم Steve never studies but he always gets good grades. باز اینجا داریم get good grades. یا میگیم he has attained the highest grade in his music exams. یه خورده لولای بالاتر میتونید از فعل attain هم برای grade استفاده بکنید. attain good grades, attain the highest grades. پس attain هم میتونه بیاد. خب الان بریم سراغ مثالای ترکیبیش. دقت بکنید. یه بار میخونم. I failed to get a good score in my exam, so I decided to describe my whole life to the teacher. She said that it was the most tragic story she had ever heard. Therefore, she decided to give me a good grade to pass the exam. خب بریم سراغ مثال دیگه. I tried to describe the charts to my students, but they don't understand. This class is the worst class I have ever had. I'm sure they will get awful grades in the final exam and all of them will fail. معنیشو میتونید ببینید. خب اینجا یه لحظه آنتراکت بدیم و ازتون درخواست بکنم لطفاً اگر ویدیوها رو میبینید کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، لایک بکنید، کامنت بذارید. لایک و کامنت شما خیلی برای من معنادار هست و این کمک میکنه که الگوریتم یوتیوب به کانال من کمک کنه تا بالاتر بیاد و اگر کانال بالاتر بیاد قطعا من میتونم زمان بیشتری روی کانالم بذارم و ویدیوهای با کیفیت تری براتون بسازم. همچنین میتونید به وبسایتمون سر بزنید. تو وبسایتمون کلی مطالب آموزشی دیگه هم داریم. ادامه بدیم درسمون رو. تبلیغ کافی است. میخوایم در مورد قید instead صحبت بکنیم. instead یعنی به جای یه چیزی، in place of یه چیزی. هم معنی هاش میتونه باشه alternatively, rather و by choice. Alternatively, rather, by choice. فقط دقت بکنید که استفاده از instead یه خود متفاوت هست. خب مثال میبینیم و داخل مثال ها میبینیم که چجوری استفاده میشه. He ate the carrot instead of the ice cream. He ate the carrot instead of the ice cream. او هویج را به جای بستنی خورد. Instead of بعدش اون اسم باید بیاد. یعنی اولین این که instead رو معمولا میایم با آو یکی میکنیم، یعنی با آو میچسبونیم. اگه نچسبونیم نمیتونیم استفاده بکنیم. دوما این که بعد از آو باید یک اسمی بیاد و میبینید که اومده. خب بریم سراغ یکی دیگه. We went by train instead of by car. میبینید by train یک گروه اسمی هست، by car هم یک گروه اسمی هست. کلا بعد از instead of یا اسم میاد یا گروه اسمی میاد. و آخرین مثال یه نکته دیگه داره. She preferred to rent a car instead of using the public transportation. خب بالا گفتیم میتونی اسم بیاری، گروه اسمی بیاری و حالا اگه بخوای فعل بیاری چجوریه؟ باید با شکل ing دار بیاری. She preferred to rent a car instead of using the public transportation. خب این هم نکته هست که اینجا باید در مورد instead بهتون میگفتم. خب بریم سراغ اسم خیلی ساده library. library که اگر دقت بکنید یه تفاوت خیلی جزئی با امریکن و بریتیشش وجود داره. library میشه امریکنش، library میشه بریتیشش. زیاد مهم نیست، زیاد غرق این تفاوت‌ها نشید. A place where you go to read books میشه اون کتابخونه. سینونیم خاصی نداره. The library at school is full of books. Some libraries were lending MP3 players to the students یا to students. The library has 3 levels with a conference center at ground level. نمیخوام زیاد بررسیش بکنم. بریم سراغ اسم photograph که همون عکس و تصویر هست. تفاوتی وجود داره توی باز امریکن بریتیشش اگه بتونم درست تلفظ بکنم این چیز تو مایه‌های photograph اینجوری هست. حالا خودتون میتونید برید از دیکشنری چک بکنید فقط بدونید که تفاوتی هست. امریکنش هست photograph که من خودم تلفظ میکنم. میشه فوتو یا عکس. سینونیم میتونیم خیلی داشته باشیم. picture, image, shot. I took this photograph with my cell phone. فقط نکته‌ای که وجود داره برای فوتوگراف اگه بخواید بگید عکس گرفتن از فعل
take استفاده میکنید که اینجا گذشته است. took photograph یا take photograph. My parents took lots of photographs of us when we were small. خب میبینید باز take photograph اومده. A photograph of her daughter was prominently displayed on her desk. خب خیلی ساده است. بریم سراغ planet. planet باز یک کلمه ساده هست. planet میشه سیاره. is a large round thing in space. نمیخوام زیاد بررسیش بکنم. سینونیم خاصی نداره. Saturn is the planet with the ring around it. They launched a rocket to the planet Venus. Is it too late to repair the damage we had done to our planet? خب خیلی ساده هست. بریم مثال ترکیبی ببینیم. We needed to do a project about a planet. At first we wanted to capture a photo of a real planet, but then instead of that we decided to go to a library and just use a photograph from a science magazine. خب خیلی ساده است. بریم سراغ مثال دیگه. She was concerned about the safety of the planet Earth, so she decided to stay at home instead of going to the library. Then she took a photograph of herself in her room and posted online to invite others to do so too. خب اینم از مثال ترکیبیش. ادامه بدیم به اسم report. report که باز تلفظش یه مختصر تفاوت داره. امریکن میشه report رو تلفظ میشه. تو بریتیش انگار گفته میشه report. تقریبا اینجوری میشه چی؟ is something someone writes for school or work. همون گزارش اسمش هست. سینونیم هاش میشه statement, account, proceedings. یه بار دیگه statement, account, proceedings. مثال ببینیم. Karen had trouble writing her report. Karen had trouble writing her report. خب ببینید نکته چیز خاص نیست. write میتونه report با report بیاد دیگه. همون گزارش نوشتن. I gave یا I submitted a report of the theft to the insurance company. I submitted a report. پس گزارش دادن میتونه give report یا submit a report باشه. این دوتا فعل یادتون باشه. حتما از اینا نکته بردارید و تو مثال ساختناتون استفاده بکنید. She sent in weekly reports on the situation. اینجا زیرش رو ببینید خط کشیدم. Send in reports on یه چیزی. حالا ویکلی رو کلا ول کنید. ویکلی قیده. ولی send in reports on یه چیزی یعنی گزارش رسمی بفرستی در مورد یه چیزی. حرف اضافه ها رو دقت بکنید. send in reports on یه چیزی. بعد اون on باید اسم بیاد. اینو دقت بکنید. خب بریم سراغ صفت several که میشه چندین. خب میشه چندین is more than two but not many. تفاوت چندانی باز توی تلفظش وجود نداره. میتونیم ادامه بدیم به سینونیم هاش. various, diverse. این اشتباه نوشته شده. diverse نوشته شده. diverse یعنی غواصان ولی diverse باید نوشته بشه. یعنی یه دونه ای باید آخرش میومد. حالا و different. various, diverse و different. ادامه بدیم به مثال هاش. He had to read several books for class. several یک صفت هست به معنی چندین و میاد میچسبه به یک اسمی که جمع باید باشه. خب بریم بعدی. several people have complained about the plans. several people have complained about the plans but people جمعه. I've seen Star Wars several times که باز میبینید قاعده several رعایت شده. کلمه بعدی اسم shape هست. هیچ تفاوتی وجود نداره توی تلفظش. An object's shape is the arrangement of its sides and surfaces. میشه شکل. Form, appearance, figure اینا سینونیماش هستن. Form, appearance, figure. مثالاشو سریع ببینیم. Even with your eyes closed you can feel the shape of it. Even with your eyes closed you can feel the shape of it. خب یه مثال دیگه ببینیم. Clay can be molded into almost any shape. Clay can be molded into almost any shape. و مثال آخر. Kim's birthday cake was in the shape of a train. زیرش خط کشیدم چون میخواید بگید به شکل فلان چیز. In the shape of فلان چیز. میتونید اینجوری بیارید. بریم سراغ فعل solve که یک فعل هست و فعل با قاعده هست. به معنی چی هست؟ To find an answer for something. حل کردن یا راه حل پیدا کردن. تلفظش یه
تفاوتی وجود داره. solve توی امریکن هست، یعنی انگار آیه کشیده هست، ولی solve انگار مثل چیز تو مایه آ و او، وسط آ و او توی بریتیش هست که باز گفتم این تفاوت جزئی هست. سینونیم هاش answer, resolve و workout. answer, resolve و workout. All the students could easily solve the math problem. All the students could easily solve the math problem. چرا زیرش خط کشیدم؟ چون بعد از solve هیچ حرف اضافه‌ای نیومده، بلافاصله اون اسمی که میخوایم بگیم اینو حل بکنیم اومده. خب This strategy could cause more problems than it solves. This strategy could cause more problems than it solves. The arrests have not solved the mystery of what happened to the stolen cash. The arrests have not solved the mystery of what happened to the stolen cash. Solve the mystery. بریم سراغ مثال‌های ترکیبی. In this game, the participants should use several techniques to solve problems related to asymmetrical shapes and then send the report to the scientists. خب میتونید ترجمه‌اش هم ببینید. بریم سراغ مثال بعدی. Several citizens sent reports about the appearance of some strange shapes in the night sky. The National Guard is conducting intensive research to solve this problem. خب ادامه بدیم. بخش آخر 4 تا کلمه خیلی مهم هستن و یه خودم توضیحشون زیاده. میخوام در مورد قید suddenly صحبت بکنیم که هیچ تفاوت آوایی بینش نمیبینیم. suddenly میشه when something happens quickly and unexpectedly. وقتی یه چیزی سریع و ناگهان اتفاق میفته و غیر منتظره ها میشه ناگهان. مثالهاش immediately, promptly, abruptly. immediately, promptly, abruptly اینا سینونیم هاش هستن. I was surprised when my friends suddenly shouted happy birthday. در مورد suddenly چون یه قید هست اینو بگم که suddenly میتونه اول جمله و آخر جمله خیلی ساده بیاد چون یه قیده اول جمله آخر جمله، اما اگه بخواد وسط جمله بیاد یه سری قواعدی وجود داره. قاعده‌ای که اینجا بررسی میکنیم این هست که باید قبل از فعل اصلی و بعد از فعل to be بیاد. اینجا میبینید shout یک فعل اصلی هست و قبل فعل اصلی اومده. suddenly shouted. مثال بعدیمون چیه؟ I suddenly realized what I had said but it was too late. I suddenly realized. میبینید realized یک فعل اصلی هست و قبلش میتونید suddenly رو ببینید. Suddenly from somewhere behind us a loud voice spoke out. همونجور که گفتم suddenly میتونه اول جمله به عنوان linking word جمله هم بیاد، همونجوری که اینجا میبینید. خب بریم سراغ فعل suppose. suppose که چندان تفاوت آوایی توی یعنی تلفظی بین امریکن و بریتیش وجود نداره، یعنی to guess، حد زدن، گمان کردن، پنداشتن، انگاشتن. سینونیم های خیلی زیادی داره. assume, presume, believe. assume, presume, believe. I suppose I should go home now. دقت بکنید I suppose چجوری استفاده میشه. suppose بعد یه جمله کامل میاد. البته اونجا یه دتی وجود داشته که حذف شده، فکر کنم توی یکی از مثالا گذاشتم. I suppose I should go home now. دقت بکنید. یه مثال دیگه. Dan didn't answer his phone, so I suppose he's busy. یعنی انگار باید بعدش یه جمله دیگه بیاد. I suppose he's busy. یه جمله کامل دیگه اومده. اینجوری بوده. I suppose that he's busy. جمله آخر. It is widely supposed that the CEO will be forced to resign. It is widely supposed that the CEO will be forced to resign. ببینید اون بخش اولش مجهول شده it is widely supposed، ولی باز همون قاعده‌شو حفظ کرده، بعدش یه جمله کامل اومده the CEO will be forced to resign. این رو در مورد فعل suppose در نظر داشته باشید. فعل بعدی که می‌خوایم بررسی بکنیم understand هست. understand اگر دقت بکنید یه تفاوت جزئی داره، اونم در این هست که توی بریتیش انگار ر خیلی خفیف یعنی حذف میشه عملاً. understand یه چیز توی مایه همیشه، ولی یه نکته دیگه در مورد understand هست که understand بی قاعده هست. گذشتهش میشه understood و شکل سومش میشه understood. پس understood یعنی توی این دوره هر فعلی که شکل در واقع بی قاعده داره اونا رو میگم، فعل باشه و شکل بی قاعده داشته باشه میگم که اینجا understand بی قاعده هست، understood و understood. حالا understand میشه to know what something means، دانستن و فهمیدن. بعد سینونیم هاش recognize, appreciate, acknowledge. یه بار دیگه recognize, appreciate, acknowledge. Henry could not understand the message. Henry could not understand the message.
خب چرا زیرش خط کشیدیم؟ طبق معمول اینجا می‌بینید که هیچ حرف اضافه‌ای بعد understand وجود نداره. این نکته مهمی هست، یعنی بحثی هست که بچه‌ها خیلی مشکل دارن توش و به خاطر من خیلی توجه کردم بهش تو این دوره. She explained the whole idea again but I still didn't understand. She explained the whole idea again. باز دقت بکنید بعد از البته دیگه اینجا understand آخر اومده. I still didn't understand. خب Is there anyone here who understands Arabic؟ باز Arabic بعد understand اومده بدون هیچ حرف اضافه‌ای. بریم سراغ فعل view که باز هیچ تفاوت آوایی وجود نداره، میشه to look at something، نگاه کردن، تماشا کردن. یه نکته‌ای وجود داره اینجا که فکر کنم تو کتاب اشتباه شده. تو کتاب توی بخش داستان view به عنوان اسم استفاده شده، به عنوان منظره و مثلا یه چیزی که ظاهر یه چیزی، اما اینجا توی بخش واژگان فعلش رو نوشته. پس من فعلش رو بررسی کردم. خب حالا ادامه بدیم. سینونیم‌هاش میشه observe، watch و look over. Michael likes to view himself in the mirror. View himself. میبینید بعد از view هیچ حرف اضافه‌ای نیومده، مستقیما اسم اومده. Michael likes to view himself in the mirror. If you view the situation from her point of view، ببینید این view دومی اسمه. If you view the situation from her point of view, you may be more sympathetic. You may be more sympathetic. خب پس view the situation هیچ حرف اضافه‌ای نیومده. She is viewed as a strong candidate for the job. She is viewed as a strong candidate for the job. اینجا نکته این هست که مجهولش رو میتونید اینجوری بنویسید. فلان کس is viewed as یه چیزی. یعنی اون از یه چیزی میاد، مثلا از مثلا یه آدم موفق یا از هر چیزی. بعد اون باید اسم گروه اسمی بیاد. She is viewed as a strong candidate for the job. بریم سراغ مثال ترکیبی این بخش آخر. I was sleeping last night when I suddenly heard a noise from downstairs. At first, I supposed that it was a thief. I went down to view the condition downstairs, and after investigation, I understood that it was my cat. I was sleeping last night when I suddenly heard a noise from downstairs. At first, I supposed that it was a thief. I went down to view the condition downstairs, and after investigation, I understood that it was my cat. ترجمه‌اش رو حتما ببینید. خب It is supposed that the ideology of the society towards marriage has suddenly shifted. It seems that the people have started to understand the true nature of marriage and no longer view it as a force of nature. یه بار دیگه. It is supposed that the ideology of the society towards marriage has suddenly shifted. It seems that the people have started to understand the true nature of marriage and no longer view it as a force of nature. خب اینم از مثال ترکیب این بخش. ممنون که تا اینجای ویدیو با من بودید. اگر میبینید ویدیوها رو میپسندید حتما لایک بکنید، لطفا یک کامنتی بذارید که الگوریتم یوتیوب ویدیوهای ما رو تشخیص بده و به افراد بیشتری معرفی بکنه. اگر دوستانی دور براتون دارید که نیاز هست واژگانشون رو افزایش بدن، این دوره رو معرفی بکنید. هر 3-4 روز یه بار یه دونه ویدیوش منتشر میشه و میتونید قسمت‌های قبلی رو هم اینجا براتون لینک کردم، میتونید اینها رو هم ببینید. ممنون، مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار.